سلام به فالوورزای عزیزم، به چنل مصاحبه‌های جنجالی خوش اومدین. امروز قراره مثل همیشه بریم توی خیابونا و از مردم سوالای جنجالی بپرسیم. ببخشید خانم، شما؟ من؟ بله شما. من یه مصاحبه‌گر خیابونی هستم، امکانش هست از شما چند تا سوال بپرسم؟ تلویزیون هم پخش میشه؟ تلویزیون که نه، ولی برای میلیون ها آدم قراره توی یوتیوب پخش بشه. خب پس بفرمایید. به نظر شما بچه دارین؟ بله دارم. آها، بعد چند سالشه؟ پسرم 15 سالشه، قربونش برم الهی. به نظر شما پسرتون فیلمای مستهجن نگاه میکنه یا نه؟ مستهجن چیه؟ یعنی بره تو این سایت های مستهجن و فیلمای نامناسب ببینه. پسر من؟ پسر دستگل من؟ اصلا امکان نداره آقا، پسر من از الان داره واسه کنکور میخونه، تا صبح بیدار میمونه درس میخونه. بعدش هم اگه این کارو میکرد حتما به من میگفت. بهتون میگفت؟ بله، من همه چیز پسرمو میدونم. آها، خیلی ممنونم، مرسی. سلام، ببخشید، شما پسر اون خانم هستی؟ بله من پسرشونم. آیا شما مخاطب سایت های مستهجن هستین؟ نه من مخاطب نیستم. آفرین، چون ادمینشم. سلام نوایی گلم، اگه اولین باره که ویدیوی منو میبینی خیلی خوش اومدی. اگرم که نیکی فامیلی هستی و از قبل سابسکرایب کردی خیلی خوش اومدی. نوایی گلم حالت چطوره؟ خوراکی امروز برات توت فرنگی آوردم. نوایی گلم کم کم داریم به فصل میوه های رنگارنگ، میوه های خوشمزه و میوه هایی که خوردن زیادشون باعث دل درد و دل پیچه میشه، خدای نکرده باید راهی درمونگاه بشی. و اصلا هم دارم درباره خودم صحبت نمیکنم، ولی خب ارزششو داره. جدیداً یه سری ویدیوهای مصاحبه‌ای زیاد توی اکسپلور اینستاگرامم نشون داده میشه و من خیلی علاقه‌مند شدم بهشون. یه سری‌ها میرن تو خیابون و از مردم سوالای جالبی میپرسن. دوست دارین که همسر آینده‌تون چه شکلی باشه؟ چشش حتما رنگی باشه، خیلی مهم. موها خیلی مهم، بلوند باشه. عشقت یا کراشت؟ سعی می‌کنم جفتش هندل کنم. و اگه فکر کردین که اینترو این ویدیو شوخی بود، توجهتون رو جلب میکنم به این مصاحبه. به نظر شما پسرتون فیلمای مستهجن نگاه میکنه یا نه؟ استثنا بچه من تا جایی که من میدونم بعید میدونم. استثنا تو کل جهان فقط بچه منه که نگاه نمیکنه. حالا این خوبه. اگه دیده بود مطمئنم میگفت. چرا بچه تو باید بیاد بهت بگه؟ مثلا با هم دیگه میخواین بشینین نگاه کنین یا بیاین درباره فیلمای جدیدی که اومده صحبت کنین و تو تلگرام برای هم دیگه لینک بفرستین، بعد با هم ریپلای مثلا ایموجی لایک بفرستین؟ نه میدونم که نمیبینه، منم اجازه رو نمیدم. چیو میخوای اجازه ندی؟ اون بخواد ببینه میبینه، میره کافینت نگاه میکنه، میره خونه دوستش نگاه میکنه. این مام بابایی که باشون مصاحبه کردن خیلی مظلوم و معصوم بودن. جدی 99% میتونم بگم بچه من نبوده. 99% میتونم بگم نه، ولی اون 1%. بعد رفتن با یه سری از این نوجوانا مصاحبه کردن. کیه که اینو نشناسه؟ این بزرگوار رو کیست که نشناسه؟ همه میشناسن، دخترم میشناسن، اینم میشه. اینا جفت هم دیگه. تا حالا گل زدی؟ گل فوتبال منظورشه. گل زدن که تعریف نداره که. اصلا زندگی کلا همش گل زدن. بله گل دیگه منظورتون. گل مریم. ازم بزرگ شما با گل زندگی میکنم. بهم تراوت میده. این چیه؟ گل مریم. کارت بازیه. آدم سه. اینم یه گیاه سبز. سبزی که پاک میکنیم وسط خیلی هاش از اینا داره. حالا بچهای من نمیشناسن. نه دخترم که 100% مطمئنم که نمیشناسن. بچه من 100% نمیدونه. از کجا میدونی؟ بعد بچه ها با همه جزئیات میدونن که این چیه. یه سری از این مصاحبه هستن که میرن از طرف مقابل سوال میکنن که قیمت لباسات چقدره و از سر تا پا تو کلا قیمتشو بگو. و این جوابایی که میدن باعث میشه من متوجه بشم چقدر ما داریم تو رفاه زندگی میکنیم، چقدر همه مردم میتونن لباسای برند و مارک بپوشن و همه اینایی هم که تو خیابون لباس معمولی میپوشن همشون منم. بیاینم صبر. قیمتتون چیه؟ فرناز 18 سال. قیمت استایل تو از بالا تا پایین بهمون میگی؟ کیفم نیو کالکشن دیوره. درسته؟ حدوداً 15-16 هزار درهم. 245 میلیون. 245 میلیون نیو کالکشن دیوره. فقط 245 میلیون. من با خودم 500 هزار تومان پول نقد داشته باشم که دارم میبرم بذارمش بانک، تو راه 100 بار توهم اینو میزنم که میخوان از من بدوزنش. بعد تو 250 میلیون تومان کلن پول کیفته. با فقط پول کیفش میشه یه دونه پراید 131 خرید. کتونی ما حدوداً 5 هزار درهمه. حدوداً میشه 60-70 تومن. چی هست؟ هفته تو من؟ تو از یه
یه کفش چی میخوای؟ رو 60-70 تومن فقط داره راه میره، تو چطور دلت میاد اونو پات کنی بری تو خیابون بعد اون مثلا گلی بشه، خاکی بشه، کثیف بشه، باید ببریش کارواش. من 60-70 تومن کفش داشتم، میذاشتمش تو بک‌گراند ویدیوها، به عنوان گوشواره مینداختم میرفتم بیرون. دستمندم ون کلیف بله بودن 16500 درهم، اونم 200 خورده. من 200 موها. چرا همه رو به درهم داره میگه؟ اینجا ایران نیست مگه؟ 200 خورده ای هم دستبندشه، تا الان نزدیک 600 تومن شده. رنگ و اکسیشن موهام زیاد اونجوری قیمتش بالا دارم، فکر کنم بودن 20 میلیون. 20 میلیون زیاد قیمتش اونقدر بالا نشده، 20 میلیون فقط دادم پول موهام. انگار پول خورده، پول لواشک داده، نمیدونم دیگه. آره دیگه، دختر بودن هزینه داره. چه؟ بابا تو هزینت در حد کیم کارداشیان رو دخترها الکی چرا برچسب میزنی؟ الان من سر تا پامو خدمتتون عرض میکنم، کلامو که خودم بافتم کلافی 30 تومن، گوشوارم هم نیو کالکشن دیور مناطق محروم هستش که طلا نیست و نمیدونم فوقش 100,000 تومن پولش. تیشرتم مال اسپرینگ کالکشن نیویورک تایمزه و پیژامه‌ای که پامه هم مال اسپیشال ادیشن سلنا گومز هستش که خودش امضا کرده روشو. آره به هر حال دختر بودن خرج داره. شغلتون چیه؟ خیلی دختر 18 ساله چه شغلی میتونه داشته باشه؟ دیگه به درد نمیخوره این دنیا. تو اینا چه جوری گرفتین؟ پدرتون داده چه جوریه؟ پدرم دیگه اکسم کارانده. بله خدا پدر رو نگه داره واقعا. یعنی دیگه تا وقتی پدر هست اصلا شغل میخوای چی کار؟ به کجا داریم میریم؟ بریم وارد سوالای دوستی دختر و پسر بشیم. روی ویدیو یه آهنگی هست که خیلی غمگینه و میخوام شما یه بار با این آهنگ گوش بدین و یه بارم با یه آهنگ دیگه، ببینین آهنگ چقدر تاثیر داره. نظرت آدم باید با دوست دخترش ازدواج کنه؟ مگه دیوونه است؟ وقتی میتونی با همه بگه همه جیه پاتن، چرا ازدواج کنی؟ نظرت آدم باید با دوست دخترش ازدواج کنه؟ مگه دیوونه است؟ وقتی میتونی با همه بگه همه جیه پاتن، چرا ازدواج کنی؟ محدود میخوای خانواده برای چی؟ والا مثلا خودم اینجوری هم مثلا بیشتر یه مدت که اصلا با یکی دوست میشم بعد یه دلم میزن، یعنی یه چیزی نیستم، یعنی رقبت ندارم، مثلا دوست دارم مثلا با یکی دیگه بره مثلا ارتباط بگیرم. الان با منه دیگه، بعدنشو میخوام چیکار؟ ببین دوست دختر آدم مثل تیشرت میمونه، بعد یه مدت دلتو میزنه، بعد بری یکی جدید بخری. با دوست دختر آدم ازدواج نمیکنه که. مگه دیوونه ای میخوای با دوست دخترت ازدواج کنی؟ این همه آدم بگرد قشنگ امتحان کن همه رو، مگه آدم تو خونش تلویزیون داره سینما نمیره؟ نه اون واسه یه چیز دیگه بود اصلا. کلا هر چقدر این تعداد آدمهایی که باشون در ارتباطین بیشتر باشه، یعنی شما خیلی خفن‌تر و باحال‌تری. شاید دوست پسر کلاسه الان؟ آره اونی که ماشین هم داشته باشه. الان ماشین چی باشه؟ BMW رنج روور. پیش جمعی دوستات میدین و اینا با خود میبری و این همون داداشمونه که میگفت من دلمو میزنه و دیگه رغبتی ندارم. یعنی هر سری میره تو جمع دوستاش یه نفر جدیدو میبره. خیلی خوش اومدی مریم جون. آقا بهزاد کلی تعریف تو خیلی کرده. خیلی ممنون. فقط من مریم نیستم. او ببخشید مهدیس جان. او اینکه مهدیس نیست. پریسا سوگند. آره سوگند. به این من احساس میکنم اینجور آدم هایی که نمیتونن این رابطه رو نگه دارن برای اینکه خودشون رو بیان قانع کنن، اینجوری هن که من واسه یه تنوع آدم ها رو هی عوض میکنم. اصلا من نمیتونم بیشتر از یه مدت با کسی بمونم. کسایی که دیگه ستا بالا دارن لاکچری هم. کسایی که ستا به بالا دارن لاکچری هم. والا ما به اینا نمیگیم لاکچری، میگیم لاک. ببین نبی گلم، الان دیگه کلاس داشتن به این نیست که تو شخصیت داشته باشی یا نمیدونم مستقل باشی، دست تو جیب خودت باشی، آدم مهربون و خوبی باشی. نه، به اینه که 5 تا پارتنر داشته باشی حداقل. بریم ببینیم که شغل مردم چیه و چقدر پول در میارن. سن شغل در اومد 21 ادمینم 30 تومن. ادمینی الان 30 تومن درآمد داره؟ 18 سنمه، فروشندم 10 و نیم. یه دختر 18 ساله چه شغلی میتونه داشته باشه؟ 18 سالمه، شغلم خدمات مالیه، درآمد بین 30-40 ماهیه. 18؟ چرا خاله به 18 سالا نمیخورد؟ به هوشتون از 1 تا 10 چند میدید؟ 9. فکر کنید یه درخت کارشناسی ارشد هستم. به به. فکر کنید یه درخت کارشناسی ارشد هستم. به به. الان که داری کارشناسی ارشد میخونی روی ضرب هوشی تاثیر میذاره؟ چه ربطی داره؟ یعنی اونی که الان مثلا دبیرستان یا راهنمایی هوشش بین 2-3 ایناست. من چون دارم کارشناسی ارشد میخونم پس ضرب هوشیم خیلی بالاست. تازه فکر کنم میخواست بگه 10، حالا گفت 9 که ریا نشه. فکر کنید درخت اینجا 10 تا پرنده روشه،
یه شکارچی به یه دونهشون شلیک میکنه، اون یه دونه میفته پایین میمیره. چند تا پرنده رو درخت داریم؟ طبیعتاً 9 تا، ولی یکی افتاده زیر درخت و همونم محاسبه میشه، احتمالاً همون 10 تا بشه. خب طبیعتاً اگه به یه دونه پرنده شلیک بشه، بقیه پرنده ها میپرن و میرن و همون یه دونه پرنده مرده میمونه. کارشناسی ارشد خیلی هم جدی داره میگه آخه. طبیعتاً 9 تا، ولی یکی افتاده زیر درخت و همونم محاسبه میشه، احتمالاً همون 10 تا بشه. البته این سوالا اصلا تست هوش نیستن آخه، از این پیاماست که زلموتون مثلا تو واتساپ میفرسته و همراهش یه دونه ایموجی گلی که داره شکفته میشه میفرسته. به پیامای زنمو شوهرمه اینا دقت کنین بچه‌ها، این پیامای طولانی که میفرستن رو بخونین همشونو، مخصوصا از اون پیاما که میگن اینو واسه 5 نفر دیگه هم بفرست وگرنه فردا میمیری. فرض کن با یه نفر تو رابطه ای و کراشت بهت پیشنهاد میده، چه واکنشی نشون میدی؟ قبول میکنم. قبول میکنی بعد اون رابطه چی، اون طرفی که باشی چی؟ کراشمه دیگه، داش چیکار کنم دیگه؟ یعنی به خاطر کراشت اونی که تو رابطه ای باشو خدافظی. سعی میکنم جفتشو هندل کنم. چقدر تو دل پاک و رعوفی داری، مرسی واقعا، مرسی بچه، کف مرتب بزنیم واسش. واقعا چقدر مهربون که میخواد دوتا رو با هم دیگه هندل کنه، که یه وقت دل اون یکی نشکنه، یه وقت اینو از دست نده. کراش دیگه الکی که نیست، مگه چند بار این درهای رحمت تو زندگی به سمت آدم باز میشن؟ طبیعتا اگه چیز خوبی باشه کناره هندلش میکنم، ولی سعی میکنم جفتشو ناراحت نشم. خب بچه‌ها امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و اگر دوست داشتین ویدیوهای بیشتری از من ببینین حتما سابسکرایب کن هموطن. خیلی دوستتون دارم نیکی فامیلی و من شما رو توی ویدیوهای بعدی می‌بینم. خدافظ. Buff Danny lover, always some